توی ویدیو در رابطه با ایندکسینگ میخوام حرف بزنم. جلسه قبلی اومدیم چیکار کردیم؟ اومدیم کلکشن و دیتابیس رو یه جوری حذف کردیم. میام فلش بالای کیبورد رو میزنیم و اون دستوری که قبلا بود رو دوباره اینجا تایپ میکنیم و پس میکنیم، میخوایم که این تورز رو دوباره ایمپورت بکنیم. بعد بیرون مانگو دی بی شل باشید، اگر داخلش نیستید خوبه، اگر داخلش هستید با کنترل دی میتونید بیاید بیرون. اینتر میزنم و بعد این 29 تا داکیومنت رو ایمپورت میکنه. الان میرم چی داخل به اصطلاح شل مانگو. اینتر میزنیم و بعد میره داخلش. سفر خالی میکنیم با کنترل کی یا کمند کی. میگم که یوز لرنینگ مونگو و بعد میاد میره داخل لرنینگ مونگو. اگه تایپ بکنم شو کلکشنز، اوپس، میبینی که اینا رو برای ما برمیگردنه. تورز هم داخلش هست، کارز، نمبرز، تورز. سفر رو خالی میکنه. اگر تایپ بکنم db.tours یک میخوایم بخونیم. گفتم که با دستور find میتونیم داخل دیتابیس رو به اصطلاح بخونیم و میخوام یک چیزی رو جلسه دوم اگه یادم باشه به شما گفتم که فرض بکنید که میخوایم که تور پکیج مثلا Taste of California رو مثلا پیدا بکنیم. حالا دیگه من اینا رو دونه دونه تایپ نمی کنم، میام کپی میکنم و اینجا پیست میکنم و میگیم که dot explain کن. explain کن و داخل این dot explain داخل سینگل کوتیشن یا دابل کوتیشن معذرت میخوام execution stats رو تایپ بکنیم و بعد انتر بزنیم. اوپس، مثل این که یه جا ایراد داریم. بله، سینتکس ایرور داریم و اینجا باید کلون میذاشتیم و اینو برای ما برمیده. گفتم که اگه نگاه بکنی total document به صلاح examine رو نوشته 87 تا رفته دیده. حالا داخل این دیتابیس به این کوچیکی یا جیسون به این کوچیکی این زیاد مسئله نیست، ولی اگه دیتابیس شما میلیون ها میلیون ها کاربر داشته باشه یا رکورد داشته باشه، چیزی که مثلا دیتابیس پارس کلیک مثلا میلیون ها میلیون ها مثلا به اصطلاح ریپلای داره یا جواب داخل فروم داره و اگه بخوام دونه دونه این ریپلای ها رو برگردونیم خیلی به اصطلاح طول خواهد کشید و گرون تمام خواهد شد. اینجا میبینید که 87 تا اگزمان کرد و داخل اینم هستش. حالا یه جا بودش فکر میکنم یه بالا بریم، حالا این 87 تاست ولی خیلی خب اینا 8. حالا من اینو سفر رو پاک میکنم و تایپ میکنم db.tours. میخوام یک ایندکسی رو درست بکنیم، create index، ایندکس با i کپیتال و بعد میگیم که داخل این به این صورت فاصله میدم که بهتر ببینید. حالا میخواد اینجا هم فاصله میدم که بدونید که هیچ فاصله هیچ فرق نداره برای ما. خوبی اینم این هستش که هایلایت میکنه اگر چیزی میس کرده باشید. میگم که تور پکیجی که ما داشتیم، تور پکیجی که ما داشتیم رو بیا چیکار بکن، بذار وان و این تور پکیج رو توجه بکنید داخل دابل کوتیشن نیست. جلسه دوم به شما گفتم اگر میخواید ایندکس درست بکنید این رو داخل دابل کوتیشن قرار ندید و میام اینو اینتر میزنیم و بعد میاد برام چیکار میکنه، یه ایندکسی رو میسازه. اگر من دوباره برگردم دستور قبلی رو تایپ بکنم و اینتر رو بزنم، اینجا اونجا دفعه قبلی دید که 87 بود اگر اگزمان کرده بود. نمیدونم یا تو میاد یا نه. اینجا توتال داکیومنت اگزمان میبینید که نوشته 12 تا بالا هم هستش کیز و داکیومنت و خیلی حتی میبینید که پایین تر هم خواهد رفت اگر دیتابیس رو ما کوچیک تر باشه و میبینید که به این صورت خیلی تاثیر میذاره. حالا فرض بکنید که ما یک به اصطلاح چیز داریم، میخوام این دستور بزنم ولی بدون اکسپلین و اینجا نگاه بکنید میبینید که ما تور پرایس داریم 350، این 35 و برقش اینجا صفر اینجاست و میبینید که 850 داریم اینجا میبینید 400 داریم و بعد
به اصطلاح تورز لنت هم داریم اینجا، میبینید که 3 هست، 5 هستش و الی آخر است. فرض بگیرید که مثلا ما می‌خوایم رکورد‌ها رو پیدا بکنیم که تور لنتشون کوچکتر یا مساوی مثلا 3 هست یا تور پرایسشون کوچکتر مساوی با 500 هست. چیکار بکنیم؟ اینجاست که میگن که انگلیسی خیلی مهمه تو زبان برنامه‌نویسی. db.tours میدونید که کوچکتر مساوی میشه less than or equal. بزرگتر مساوی میشه greater than or equal. بزرگتر میشه greater than، کوچکتر میشه less than. پس این خیلی مهمه. db.tours.find و بعد این پرانتز اینجا باز میکنم من و بعد این رو هم باز میکنم مثلا اکولاد رو میام اینجا پایین مینویسم tour price و بعد کولان میذارم اینجا. میخوام که پرایس هایی که کوچکتر مساوی با 500 رو پیدا بکنیم. یه دونه دیگه آبجکت اینجا من باز میکنم، تایپ میکنم dollar sign less than equal LTE. این LTE هستش و بعد میگم که less than or equal 500. یه ویرگول میذارم اینجا، میام پایین دوباره اینجا تایپ میکنم tour length. اگر اینجا تایپ بکنم tour length میگم که اینو زد ببندیم tour length. اینجا هم میگم که less than or equal مثلا 3. حالا great اگه بزرگتر مساوی بخواید greater than or equal داریم، کوچیک‌تر مساوی بخواید less than، اگه بزرگتر بخواید greater than، کوچیک‌تر بخواید less than. پس اینا همش هستش، پس باید اینا رو توجه بکنید. و میام پایین چیکار میکنم؟ اکولاد رو میبندم، پرانتز رو میبندم، انتر میزنم و بعد میبینید که اونایی که به اصطلاح توتال پرایسشون کوچیک‌تر از 500 پیدا میکنه. اگر اینجا نگاه بکنید میبینید که این 350 است، این 400. اگر بیام اینجا دوباره اینتر بزنم میبینید که پایین 75 و همینجوری الی آخر اونایی که کوچیک‌تر هست و همینجور لنت هایی که کوچیک‌تر از با مساوی با 3 هست رو پیدا میکنه. اون لنت هایی که میبینید که 3 هست اینجا، اینجا میبینید که 1 هستش، اونایی که کوچیک‌تر مساوی هست خود 3 هست رو پیدا میکنه. اگر میزنم less than دیگه 3 رو هم پیدا نمیکنه. پس اینجوری میتونید پیدا بکنید اون چیزی رو که من اینجا تایپ کردم. حالا اگر ما همون دستوری که داشتیم رو پیست بکنیم اینجا، من میدونید بذارید این دستوری که ما قبلا داشتیم explain stat رو، ما همون دستور رو داریم. خب db tours find tour price less than 500 tour price less than tour length less than or equal 3 explain stats. حالا اگر enter رو بزنیم اینجا نگاه بکنید total examان 87. ببینید اینجا حالا ما میخوایم چیکار بکنیم؟ از تور پرایس و تور لنت ایندکس درست بکنیم، این 87 رو برسونیم به همون 4 و خیلی تاثیر بذاریم به پیدا کردن به اصطلاح رکورد. db.tours.find میگیم که create index، دیگه find نمیکنیم، میخوایم ایندکس درست بکنیم. و موقعی که ایندکس درست میکنید باید حواستون باشه که به این کلیدایی که میدید دورش چیز قرار ندید، به اصطلاح دابل کوتیشن قرار ندید. دابل کوتیشن این هستش، میبینید اینجا اینو قرار ندید. میگیم که tour price colon 1 و بعد میگیم که چیکار بکن، یکی دیگه درست بکن به نام، حالا اینجا ویلگول میذاریم، میگیم که tour len gth و بعد میگیم که 1. به این صورت اگر من این رو اینتر بزنم، حواستون باشه یه بار دیگه میگم اینجا کولان نمیذارید، اون برای فایند هستش. وقتی که این ایندکس میذارید می همچین چیزی درست نمیکنه. اینتر میذاریم میبینید که یه همچین چیزی داره به ما میده. وقتی زد اوکی 1 ایندکس قبلا 2 تا بود الان شده 3 تا و بعد اوکی هم بود کوئرید. الان دوباره همون دستوری که بوده رو آپ ارور میذارم برمیگرده اون 87 بود. الان اگه برگردیم ما بالا میبینید که این مقدار بریم بالا فکر کنم اینو بتونیم پیدا بکنیم، اینا هاش 87 تبدیل شد به 30. ببینید که چقدر ایندکس کردن رو آسان تر کرد، چون اون 30 هم به خاطر این هستش که خیلیشون این کلید توتال پرایس و توتال تور پرایس و تور لنت رو ندارن، به خاطر همین هم هستش که خیلی سریع میان چیکار میکنن پیدا میکنن اون
کلیدایی که وجود نداره بین اونایی که وجود داره میاد پیدا میکنه و خیلی سرعت دیتابیس یا کلکشن پیدا کردن رو میبره بالا. به این میگن سیمپل ایندکسینگ یا ایندکس کردن به اصطلاح داغی بختار کوئری هایی که میخواین ازش استفاده بکنید.